سلام و خوش اومدین. امروز میخوایم در مورد آینده‌ای صحبت کنیم که دیگه شبیه فیلم‌های علمی تخیلی نیست، چون خب همین الان داره ساخته میشه. قراره با هم ببینیم این فناوری‌های جدید چطور دارن نه فقط ابزارامون، بلکه خود واقعیت رو از نو شکل میدن. خب بیاین یه لحظه فکر کنیم. سوال اصلی اینه، این همه تکنولوژی تهش با ما چی کار میکنه؟ ببینید این بحث فقط سر گجت‌های جدید و باحال نیست. حرف از یه چیز عمیق‌تره. این فناوری‌ها دارن به هسته وجودی ما، به خود تعریف انسان بودن دست میبرن و قراره برای همیشه تغییرش بده. پس قراره 3 تا بخش اصلی رو با هم بررسی کنیم. اول از همه میریم سراغ هوش و میبینیم چطور تعریفش داره عوض میشه. بعد یه نگاهی به خودمون و بیولوژیمون میندازیم که اونم داره بازسازی میشه. و آخر سرم میبینیم دنیای فیزیکی دوروبرمون چطور داره از نو شکل میگیره. خیلی خوب، بریم سراغ بخش اول، باز تعریف هوش. اینجا میخوایم در مورد تکنولوژی‌هایی حرف بزنیم که خود مفهوم فکر کردن رو دارن به چالش میکشن. آماده این؟ اولین مفهوم خیلی مهمی که باید بدونیم هوش مصنوعی عمومیه یا همون AGI. ببینین هوش مصنوعی که ما الان داریم مثل یه آشپز متخصصه که مثلا فقط پیتزا رو عالی درست میکنه. ولی AGI اون مثل یه سراشف نابغه است. شما هرچی بهش بدی یاد میگیره و باهاش یه غذای فوق‌العاده درست میکنه. در واقع هدف نهایی همینه، ماشینی که بتونه مثل یه آدم هر مشکلی رو بفهمه و حلش کنه. تفاوت اصلیشون هم دقیقاً همینه. هوش مصنوعی الان که تو گوشیامون داریم محدوده، یعنی برای یه کار خاص طراحی شده. اما AGI یه چیز دیگه است، یه جهش بزرگه، یه هوش عمومی که میتونه یاد بگیره، با هر موقعیت جدیدی خودش رو وفق بده و هر مسئله رو مستقل حل کنه، دقیقاً مثل مغز ما آدما. خب حالا فکر کنین به AGI برسیم، چی میشه؟ تصور کنین یه هوش خودش رو بهتر کنه، بعد اون نسخه بهتر دوباره خودش رو بهتر کنه و همینطور ادامه پیدا کنه. این یه جور انفجار هوشه که آخرش به چیزی میرسه به اسم فراهوش، چیزی که درکش برای مغز ما تقریباً غیر ممکنه. این میتونه کلید حل بزرگترین مشکلات بشر باشه یا خب همه چیز رو زیر و رو کنه. حالا از هوش مصنوعی بریم سراغ یه غول دیگه، محاسبات کوانتومی. اشتباه نکنید این فقط یه کامپیوتر سریعتر نیست، اصلاً یه روش کاملاً جدیده برای پردازش اطلاعات. به جای اون بیت‌های معمولی اینجا ما کیوبیت داریم که خب از قوانین عجیب و غریب دنیای کوانتوم پیروی میکنن. فرقشون چیه؟ ببینید کامپیوترهای معمولی مثل کلید برقن، یا روشنن یعنی 1 یا خاموشن یعنی 0. تمام. اما کیوبیت به خاطر یه پدیده عجیب به اسم برهمنهی میتونه همزمان هم 0 باشه، هم 1 باشه و هم هر حالتی بین این دو. این یعنی چی؟ یعنی قدرت پردازش یه عالمه احتمال همه با هم و در یک لحظه. و خب این قدرت عظیم مثل شمشیر دولبه است. از یه طرف میتونه تمام رمزهای اینترنتی و قفلای دیجیتال امروزی رو بشکنه که خب یه چالش امنیتی خیلی بزرگه. اما از اون طرف میتونه تو کشف داروهای جدید، طراحی مواد باور نکردنی و حل کردن پیچیده‌ترین مسائل دنیا بهمون کمک کنه. یعنی مسائلی که کامپیوترهای الان خوابش رو هم نمیتونن ببینن. خب از دنیای دیجیتال و محاسبات یکم فاصله بگیریم و برگردیم به خودمون، به بدن خودمون. بخش دوم در مورد اینه که چطور این تکنولوژی‌ها دارن مستقیما کد حیات ما یعنی بیولوژیمون رو تغییر میدن و کنترلش رو میدن دست خودمون. و اینجا با یکی از انقلابی ترین ابزارهای تاریخ بشر روبرو میشیم، کریسپر. بهترین توصیف براش قیچی مولکولیه. فکرشو بکنین، یه ابزاری دارین که بهتون اجازه میده کد اصلی حیات یعنی DNA رو با یه دقت باور نکردنی ویرایش کنین. کریسپر دقیقاً همین کار رو میکنه. کارش هم خیلی جالبه، تو 3 تا مرحله ساده خلاصه میشه. اول یه مولکول راهنما میره دقیقاً اون تیکه‌ای از DNA که باید عوض بشه رو پیدا میکنه. بعد یه آنزیم میاد مثل قیچی اونجا رو میبره و آخر سر هم دانشمندان میتونن اون ژن خراب رو حذف کنن یا یه ژن جدید جاش بذارن. واقعاً انگار داری یه متن رو تو کامپیوتر ادیت میکنی، ولی این بار متن زندگی رو. و دقیقاً همینجا همه چیز پیچیده و یکم ترسناک میشه. آره این تکنولوژی میتونه بیماری‌های ژنتیکی رو ریشه‌کن کنه، عالیه. ولی از طرفی این قدرت رو به ما میده که ویژگی‌های بچه‌هامون رو طراحی کنیم. این یه سوال اخلاقی خیلی بزرگه، نه فقط برای دانشمندها، برای همه ما. مرز بین درمان و بهتر کردن کجاست؟ اصلا کی باید در این مورد تصمیم بگیره؟
بریم سراغ تکنولوژی بعدی که دیگه رسما مرز بین ذهن و ماشین رو محو میکنه. رابطهای مغز و کامپیوتر یا BCI. اینا دستگاه‌هایی هستند که یه پل مستقیم بین مغز شما و دنیای دیجیتال میسازن. یعنی چی؟ یعنی فکرای شما، اون سیگنال‌های عصبیتون مستقیم تبدیل میشن به دستورات کامپیوتری. آینده این تکنولوژی دیگه واقعا شبیه فیلم‌های علمی تخیلیه. فکرشو بکنین، حافظتون رو در لحظه تقویت کنین، بتونین به صورت ذهنی با بقیه ارتباط برقرار کنین یا حتی اطلاعات رو مستقیم دانلود کنین تو مغزتون. اصلا چی میشه اگه بتونیم مغز انسان رو با یه هوش مصنوعی فوق پیشرفته ترکیب کنیم؟ این تکنولوژی ها دارن این درها رو به رومون باز میکنن. جالبه که این بازسازی بیولوژیکی حتی به بشقاب غذامون هم رسیده. مثلا گوشت آزمایشگاهی. ببینید این گوشت واقعیه، اما از سلولهای حیوانی تو آزمایشگاه رشد میکنه. یعنی هیچ حیوانی لازم نیست پرورش داده بشه یا کشته بشه. این میتونه یه راه حل عالی برای مشکلات زیست محیطی و اخلاقی دامداری باشه، در حالی که از نظر بیولوژیکی همون گوشته. خیلی خوب. برای بحث آخر از بدن خودمون میایم بیرون و یه نگاهی به دنیای دور و برمون میندازیم. اینجا میخوایم ببینیم چطور تکنولوژی داره مرز بین دنیای دیجیتال و دنیای فیزیکی رو محو میکنه و جامعه ما رو از نو میسازه. مفهوم اصلی اینجا اینترنت اشیا یا IoT هست. خیلی ساده است. یعنی قهوه سازتون، ماشینتون، ساعتتون، حتی گلدون روی میزتون همه به اینترنت وصل بشن، با هم حرف بزنن و اطلاعات رد و بدل کنن. انگار که داریم به همه این اشیای بیجون دور و برمون یه هوش دیجیتال میدیم. و وقتی میگیم اشیا، منظورمون فقط چند تا گجت نیستا، داریم در مورد میلیاردها دستگاه حرف میزنیم. حالا تصور کنین این میلیاردها دستگاه همه به هم وصل بشن. چی رو میسازن؟ زیرساخت شهرهای هوشمند رو. شهرهایی که توش ترافیک، مصرف انرژی، خدمات شهری، همه چیز هوشمند و خودکار مدیریت میشه تا زندگی برای هممون راحت‌تر بشه. یه تکنولوژی دیگه‌ای که داره دنیای فیزیکی رو زیر و رو میکنه چاپ سه‌بعدیه. ایدهش تقریباً جادوییه. یه فایل کامپیوتری، یه طرح دیجیتال رو برداری و تبدیلش کنی به یه شیء فیزیکی واقعی، چیزی که میتونی تو دستت بگیری. و فرایندش هم به طرز شگفت‌آوری ساده است. شما اول یه مدل سه‌بعدی تو کامپیوتر طراحی میکنین. بعد پرینتر اون طرح رو میخونه و شروع میکنه لایه به لایه اون شی رو ساختن. درست مثل اینکه یه ساختمون رو آجر به آجر از پایین میسازی. آخرش هم یه جسم فیزیکی داری که دقیقاً همون چیزیه که طراحی کردی. کاربردهاش هم که دیگه اصلا حد و مرز نداره. از ساختن پروتزهای پزشکی سفارشی و حتی اعضای بدن گرفته تا چاپ کردن ابزار وسط فضا برای فضانوردها. ولی رویای نهایی یه چیزی شبیه اون رپلیکیتون‌ها تو فیلم‌های علمی تخیلی. دستگاهی که بهش میگی چی میخوای و اون برات اتم به اتم میسازتش و ما داریم به اون سمت حرکت میکنیم. خب در نهایت همه این تکنولوژی‌هایی که گفتیم یه چیز مشترک دارن به ما قدرتی میدن که تا حالا تو تاریخ بشر سابقه نداشته. قدرت بازسازی هوش، بازسازی بیولوژی و بازسازی دنیامون. برای همین سوال اصلی دیگه این نیست که آیا میتونیم این کارا رو بکنیم؟ سوال اصلی اینه که آیا باید بکنیم و اگه آره چطور باید از این قدرت عظیم استفاده کنیم؟